بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق خالق الاصباح ذي الجلال والاكرام و نصلی و نسلم علی اشرف الانبیاء و المرسلین حبیبنا و حبیب اله العالمین العبد المؤید و رسول المسدد ابی القاسم محمد و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین المقربین الهدات المهدیین سیما بقیت الله فی الارضین محضر مقدس آقا ابا عبدالله حسین علیه السلام صلوات جلی خط کنید. در نظر شیعه کسی است که توسط پیامبر و به دستور پروردگار نصب شده باشد و در شبهای گذشته خدمت عزیزان عرض شد که امام و پیامبر نماینده خداست و قطعا نماینده خدا رو خود خدا مشخص میکنه، طبیعتش اینه و مردم حق ندارن که نماینده خدا رو انتخاب کنن. خب رسیدیم به جریان قدیر خم، که جریان قدیر خم کافی است. اگر شما خواستید با یک شخصی بحث کنید که مخالف شماست، نرید مباحث این طرف اون طرف بحث کنید، فقط قدیر خم بحث کنید. اگه اونجا قانع شد شد، نشد رهاش کنید. شما فکر میکنید همه قانع میشن؟ یه رسول الله که قوی ترین شخص تو عالم تو استدلال و برهان، ندونستن ادعی رو قانع کنن. اگر رسول الله عاجز باشن و توانا، استدلال کامله. بعضیا یا فهمشون پایینه نمیفهمن، بعضیا نمیخوان بفهم و چیکار کنن. لذا ببینیم که وقتی رسول الله با مشرکین بحث کردن، خب ادهشون مسلمان شدن، ادهی نشدن. رسول الله فهم لکم دین و کم ملیت دین، که شما دین خودتون داشته باشیم، ما دین خودتون، روز قیامت بین اون حکم میشه. نمیفهمن که حقی که تو دنیا اینا نمیخوان بفهم. و گمان نکنید که اگر شما همه چیزها رو درست بلد باشید و کاملا بلد باشید و به افراد بگید حتما میپذیرن. نه، قرآن میفهمن اگر کسی قلب نداشته باشه نمیپذیره. باید قلبم باشه. اما جریان قدیر خب یک جریان تمامیه، یک جریان تمامیه. اینها در رابطه با خلفا چند شب صحبت کردیم، نمیدونم بیشتر بود دیگه، که دیدید رژه های مختلف و قوانین مختلفی رو ارائه دادن، همه به زمین خورد. گفتن خلیفه باید مردم رای بدن، دیدن که خلیفه اول مردم به حساب بود، اما خلیفه دوم انتصابی بود و خلیفه سوم خدوش، خلیفه سوم هم که شورایی بود، خلیفه چهارم به نقاب اجماع مردم بود. هیچ کنونش با یک دیگری نمیخورد. یکی از علمای خوب ما آیه طبسی هست، که نشونده طبسی شون میگه ما رفته بودیم مکه زیارت خانه خدا، یکی از عربهای وهابی که معلوم بود در کسبت علم اونهاست، از علماشون، خلاصه ما نشسته بودیم، از من پرسید که مثلا تو کجایی هستی؟ این گفتم ایرانی. گفت رافضی؟ گفت لا انا سنی. حالا میشینه
سنی میگه از من پرسید که تو رافضی هستی؟ نه من سنی هستم. یه تعجب که چون نباسه ما نباسه. بعد گفت خلیفت و اول این کی هست؟ من خلیفت و نام کیه؟ بردم سیدنا ابو بکر. گفت احسن بارکنم. گفت خلیفه دوم کیه؟ بردم سیدنا عمر. احسن گفت خلیفه سوم کیه؟ گفتم که خلیفه سوم رو قد ازله الناس، مردم رو ازلش کردن. عثمان محمده اونم گفت نه مردم چه حقی دارن که اون خلیفه رو عزل کنن؟ خودم رو بس مردم چه حقی داشتن که خلیفه رو نزل کنن؟ آه تو انت رافضی. خب تو رافضی. خیلی اینها خانه هاشون پوشانیه. از یک طرف میان میگن که خلیفه رو مردم مشخص میکنن و اگه مردم حق داشته باشن نصب کنن حق عزلم نه، مردم چه حقی دارن که خلیفه رو عزل کنن؟ چه حقی داشتن که نصبش کنن؟ هیچی ندارن. آیا شما به جریان قدیر رو، خب تحریفاتی که درباره قدیر بود رو ما دیشب گفتیم، نخواستم مفصل بگم ها چون اینو داریم زمان میبرم و این سرنخ رو گفتم دستتون که تحریفاتی که گونه شد پنشیش رو تحریف شد. اما شاید بدترین نوع تحریفی که درباره قدیر شده تحریفات صوفیانه است درباره قدیر خود، که شما مثلا کسی بده به قدیر خم رو قبول ندارم، خب شما مشخص فهمید که این با شما نیست، حساب شما با اون مشخص. اما این کسانی که اسمشون صوفیست و داخل شیعه رخنه کردن و میگه ما شیعه این دوازده امام قبول داریم، قدیر هم قبول داریم، بعد اینها میان قدیر خم رو طوری توضیح میدن که عجیب قریب میشه، این خطرش بیشتر. در کل ایشب گفتیم که صوفی ها میان قدیر خم رو دوازده خلیفه، حالا امیر المومنین چون رباط هم داریم دوازده خلیفه این هم شیعه هم قبول میکنند، این خلفا رو خلفای شریعت میدونن. یعنی دوازده خلیفه ای که رسول الله فهمن خلفای شیعه هم شریعت هم. یعنی کسانی که مسائل شرعی رو باید ازشون پرسیم. اما ما افرادی داریم که اینا قطبند و اینها بزرگانی هستند که همه چیز از معارف رو باید از اینا آموخت، اینا مقامشون بالا دارن. حتی بعضی از ائمه رو قطبند میدونن ها، ولی بین ولی و بین قطب فاصله قائلند و جریان موسی و جریان خضر رو مطرح میکنن که موسی سمت داشت، خضر ولایت داشت و خضر هیچ سمتی نداشت، چون نه پیامبر بود نه چی، ولی میشه کسی ولی باشد ولی سمت نداشت. جریان حضرت موسی و خضر اگر لازم میشه وارد میشیم، حالا فعلا کاری ندارم. اینا میخوام بگم کسی ممکن نبی باشد ولی نباشد و ولی باشد نبی نباشد. از همینجا شروع میکنند و میان میگن ما اقتابی داریم. خب دقت کنید بحث شما برای همیشه تو ذهن باشه. میان میگن ما اقتاب داریم، قطب داریم. این قطب دیگه چیه؟ یک ستونی هست که سنگ آسیا دور این ستون میچرخه، درست؟ اون ستون رو وسط رو بهش میگن قطب. قطب میگن مرادشون چیه آیا؟ یعنی میگن تمام این آفرینش دور قطب میچرخه، آسمان و زمین و هرچه هست به خاطر او گردش داره. اگه کسی روزی میخوره، اگه کسی مشکلی ازش حل میشه یا مشکلی، همه دور بر این قطبه. یعنی اگر از آسمان بارشی هست به خاطر قطبه، اگر خدا به کسی نعمتی میده فرزند میده به خاطر این قطبه. این قطب در صوفی است.
این اگر شما هر فیضی دارید به خاطر قطب اون هست. این هم یک شعبیه خیلی عجیبه. رضا قطب رو میان اینجوری معنا میکنه. کلن در مبانی صوفیه 356 نفر در هر زمان قطب وجود داره. 356 نفر در هر زمان. بعد اینا رو دستبندی کردن مثلا 40 نفر 40 نفر، 1400 نفر، 1 40 نفر، 1 7 نفر، 1 5 نفر، 1 3 نفر رتبه بندی کردن. یکی اون تعمیمونه اون دیگه قطب اصلیه که او باعث میشه که دیگه هرچه فیضی از ناحیه خداست به خاطر اوست. اگه اون نباشه خدا آسمان و زمین و همه رو جمع میکنه. به هر حال قطبی که در صوفیه گفته میشه اینه که معتقدن یک شخصی است که به خاطر او دنیا گردش داره، هرچه هست به خاطر اوست. اینو داشته باشید. اعتقاد صوفی اینه که هرچه قطب بگه دینه. اگه قطب بگه که شراب بخوری، شراب خوری دینه. و کسی مخالفت با قطب بکنه دین نداره و در سیر و سلوک نیست. من یک داستان رو براتون تعریف کنم. این آیه جامی رو که میشناسید، قبرشون رو میدونه که قربت هست، میشناسید؟ آیه جامی تو قربت جام اسم تو و جام نشد. یک کتابی داره به نام نفحات الانس، از صوفی هست دیگه. می نویسد که شمس تبریزی به مولوی گفت که یک نمیدونم چون همه جور نشستن رفقایی مثلا سن کم هستن، من سربسته میگم شما دقت کنید مطلب چیه، چون بچه هایی کم سن سالم نشستن. عرض کنم که حالا این بچه ها حالا ماشاءالله از بزرگ و حواس رو بیشتره، ولی خب بازم باید رعایت بشه. شمس تبریزی به مولوی میگه برو برای من یک زن بیار. بعد نفحات الانس میشه که مولوی رفت زن خودش رو تحویل داد. اینم گفت این مثل خواهرمه، بهش دستی نده، برو برای من یک پسر بیاری، پسر بچه بیار. رفت پسر خودش رو تحویلش داد، گفت اینم مثل بچه من. بعد گفت برو برای من شراب بیار. مولای رفت شراب تهیه کرد و برش گفت نه من که این نمیخورم. گفت میخواستم این شدت متابعت تو چیه، فهمیدن تو به درد میخوری که شاگرد من میشه. خیلی تربات بیغیرت باشه این نفر بری زنش رو بیاره تحبیل بده. مبانی صوفی اینه که قطب هر چی گفت باید بگه چشم، حلال و حرام معلومه. خود قطب هم حلال و حرام براش معنا نداره، چون قطب مثل دریاست. اگه توش مثلا خودشون مثلا توش یک گوسفندی که میته است بیفته توی یک جیب آب بدبو بشه، این آب نجسه دیگه، درست؟ ولی اگر همین گوسفندی که میته است و بدبو هم شده بیفته تو دریای خزر، چون دریاست دریا نجس نمیشه. را میگن قطب مثل دریاست، شراب بخوره، زنا بکنه، هر کار بکنه خراب نمیشه. با یک مثال میخوام کلا سر مردم بزنم. اینا صوفی هستن که میگن قد براش گناه و ثواب معنا نداره، چون دریاست نجس نمیشه. ما که مثلا رودخونه ایم یا مثلا روب آبی با که حوزیم یا یک لیوان آبیم زود نجس میشیم، ما باید مازم. ولی اون که دریاست دیگه نجاستی در کار، بلکه هر که وصف بشه به این دریا او پاک میشه. این حرفایی که درباره قطب میگن. یک کتابی هست که متاسفانه اساتید دانشگاه ما اینو در دانشگاه ها تدریس هم میکنن بعضیشون. یکی از دانشگاهایی که من خودم تدریس داشتم دارم، استادی هست که ادبیات میگه، همون ادبیات میگه، به تو دفتر میشیم صحبت میکنیم بین کلاس ها چای میکنیم. و چون معمولا کسایی که تو ادبیات هم معمولا تو متون عرفانی هم، بعد گفتم شما سر کلاس چه متن کتابی رو بیشتر بهش توجه داری برای دانشجو؟ گفت
تمهیدات. تنم لرزی که اونایی که بیان دانشگاه که شاید یک مداری یه چیزی یاد بگیرن هم نرم بهتره، ولی تمهیدات بینا میگو تمهیدات مال قاضی القضات همدانی است. کتاب خیلی جانداری است در میان صوفی ها و اونجا چیزایی گفته که با من عجیب غریب. من فقط دوره قدرش رو میخوام بگم. دوره شیطان مطالبی گفته که شیطان یک وجود نورانی است و خدا صفت جمالش ظاهر شده پیامبر، صفت جلال خدا ظاهر شده شیطان. شیطان یک وجود نورانی و خدایی که ظاهر شده. خشم خدا مثلا ظاهر میشه شیطان. خدا شیطان خیلی خوبه، تقدیسش کنید، پاک به احترامش کنید. کلن در مبانی تصوف شیطان یک وجود مقدسی است که وقتی باشه صحبتشو بکنیم فصل. شیطان خیلی به احترام میذاره. بهش میگن رئیس الموحدین. کتابشون هم پر آیه که تام نیست. خودشون هم قبول دارن. بعد در رابطه با قطب اونجا مینویسه قاضی القضات همدانی که قطب هر چی بگه همون رو انجام بده. بگه شراب بخور با شراب بخوری. بگه شراب نخور با شراب نخور. و تمهید این گونه می‌نویسد که سیر و سلوک با دین بازی شکل بگیره. میگه دین بازی یعنی چه؟ یعنی در محضر قد دینت رو به باز بگیره. اونا اصلا کار رو عقل ندارن. صوفیه فقط شهود و عقل ما رو خلاصه بگیره. بنابراین این قد رو در میان صوفیه جایگاه بلند میداره و میگن کل آفرینش به خاطر او هست و برکات هم به خاطر اوست. او فرمان بده شراب بخورید میشه شراب خورید دین. بگه شراب نخورید شراب نخوردن میشه دین. و خودش هم دیگه هر کار کرد که چون دریاست و این دریا دیگه نجس نمیشه. واقعا این صحبت هایی که درباره قوت میگن این هایی که گفتیم، ولی من دارم سریع جلو میام چون اگه درباره قوت بخوام صحبت کنم خود چند جلسه وقت میخوام. من میخوام این خلاصه بگم که در جریان باشه قصه چیه. این خب حالا ما آدمای ساده این پذیرفتیم یه قطبی هم هست. اگه قطبی هم باشه به این شکل، خب این کیه و چگونه به این شکل قطب شده و چطور ما باورمون باشه این قطبه؟ ولی هر کنون از این ها جواب هایی رو آماده کرد که اونا چجوری خب قطب شدن، چجوری سیر و سلوک کردن. در مجموع در تصوف آیان سیر و سلوک مربوط به همه است. یعنی میگن هر کسی خودش به خدا راه داره، نیاز به واسطه نداره. در صوفیه نیاز به پیامبر و امام نیست. از ابن عربی فیض کاشانی در کتاب مکنون خودش دور مکنون نقل میکنه که ابن عربی گفت من هرگز از خدا امام زمان رو طلب نکردم، چون اگر میخواستم خود امام زمان رو به من بشناسون خدا میشناسون، ولی من دیگه نیازی ندارم به امام. در صوفی نیاز به پیامبر امام حجت خدا نیست. میگه ما خودمون وصل میشیم. باید خودتون ثابت کن چجوری این وصل میشه. حالا یک نفر که تونست وصل بشه میشه قطب دیگه. وصل یعنی چه؟ وصل یعنی که خودش بشه خدا. حالا شما یه جام نشستید و پای منبر من، بعد بیرون که برید این هم نوز پای منبر این آخوند رفتی چی گیره میاد؟ جواب میدین که اونجا به ما آموختن که باید بنده خدا بشی. ولی برید گنبد سبز برید تو خانقاه چند جلسه برید بعد بپرسید چی گیرتون میاد. اونجا صوفیه میگن که شما بیاید اینجا خودتون میشید خدا. میگه خودت میشی خدا دیگه. وقتی میشید خدا دیگه خدا خودشو پرستش نمی کنه دیگه، عبادت برداشته میشه دیگه، حلال و حرام هم برش برداشته میشه. یکی از رفقایی که با همینا بود تو این صوفیه بود با بزرگشون هم بود، میگه جوانی بود که الان دیگه الحمدلله راه رو پیدا کرد با ما رفیق شد. ایشون خیلی داخلشون بود این مدت با اینا بود و همون بزرگشون بود، میرفتن خونهش برش وسایل میخریدن و اینها.
رو یه روز دیگه کمی معنوس تر شده، ما رو فرستاد زیر زمین که برو یکی زیر زمین بیاری خون میستاد خیلی خون پر از شراب. بعد گفت این شراب من واسن شدم. وقتی واسن میشی دیگه شراب برای تراله مشکلی هم یه شراب و بقیه کارا، یعنی تو اینا عشق و سلیان هم هست سال همه کارا دیگه نمیتونم بگم همه کار چیه؟ حلاله دیگه من واسن شدم عقلم ندارن عقلم ندارن. بنابراین آیان حرف اینه که وقتی که میگه این قدر رو کی مشخص میکنه؟ اصلا امام رو پیامبر مشخص کنه خدا باشه این قدر رو کی مشخص میکنه؟ برای فرض کنه قدر بیم داشته باشه آقا قدر بیم قبول نداریم رسول الله هم کتاب الله و بطرت ما دنبال رسول الله ولی حالا فرض کنه سلم نام این قدر رو کی مشخص میکنه؟ این قدر خود رو نشون میده. میگم چطور نشون میده؟ میگه با کرامات، با معجزات، با کارهای خارق‌العاده خودش رو نشون میده. اثبات بزنید مازل باشیم کارهای شگفت در شیعه هم همینه. ما میگه پیامبر با معجزه ثابت میشه نیست؟ جانشین پیامبرم با معجزه ثابت میشه. اینه دیگه در واقع دزدی کردن. اینا بسیاری از مطالبی که درباره قدر هست هم مطالبی که درباره امام و پیامبره دقیقا رفتن خوبی برداشتن روی قدر خودشون گذاشتن. میگن اقطاب ما یک کارهای عجیبی داشتن. مثلا فلان آقا 40 سال نخوابید. بخونید تزکیه الاولیا شیخ عطار رو نشوری از شهر به چی نوشته؟ به این ابراهیم ادهم چگونه بوده؟ نوشته که 20 سال خودشو نشسته بود. چه کسی بوده؟ 20 سال آدم خودشو کرم زده بود بدنش. باز کرمه رو نمیذاشتن اینا شدن اولیاء الهی. 40 سال نخوابید تو چشمش نمک میاد. حالا اگه تازه بشه اینا با ریاضت های بدنی اگه تازه راست باشه یه قدرت های روحی پیدا میکرد. این قدرت روحی رو بعضی ها فکر کردن کرامته. من دارم خیلی آهسته میگم خیلی گوش کنید من دقیقه ها بین آیان قدرت روحی با تهذیب روح فرق میکنه. اصلا این نفر میره توی باشگاه کار میکنه بدنش قوی میشه ممکنه مؤمن میشه ممکنه مؤمن هم یکی میره کارهای میکنه روحش قوی میشه ولی ممکنه مؤمن باشه ممکنه مؤمن مثلا مرتازهای دی یعنی ریاضتهایی میشه روحشون قوی میشه با چشمی رو در رو بسته میکنن قطع رو نگه میدن اما خدا رو قبول ندارن خیلی هم نجسن گبرن اصلا نجسن یعنی قدرت روح مثل قدرت جسمیه ممکنه برای کسی قدرت جسمی حاصل بشه و مؤمن باشه ممکنه برای کسی قدرت جسمی حاصل بشه و مؤمن نباشه قدرتهای روحی هم از این قبیله برای بعضی قدرتهای روحی حاصل میشه آن راهشو میگن ولی طرف اصلا مؤمن نیست بعد میده کارو عجیب انجام میده و مردم موریدش میشن اینجا گول میخوره. استاد خودمون رحمت الله علیه ایشون فوت کرد که تو منزلشون بودیم ایشون یک بنده خدایی اومد انگشتر ایشون در آورد یعنی خونه تقریبا 3 بچه ها اتاق ایشون اینجا نشستم اون آقا اونجا اصلا اونجا یک چشم عجیبی هم داشت برقی نگاه میکردم به چشم طرف آدم احساس میکرد که یه جوریه این حالت ترسی که چشمی بودیم عجنه بودیم بعد این انگوشتر استاد اونو خواست بگیم آن قدرتی داریم این انگوشتر استاد اشاره کرد از انگوشتر من قید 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 اومد برام باور کنه ایشون اصلا توجه نکرد حالا اگر این نفر بود رو آج بود همانطور میشه جسم قوی کرد میشه روح رو هم قوی کرد. همانطور که جسم میشه از راه درست قوی بشه میشه از راه غلط قوی بشه روح هم میشه از راه درست قوی بشه میشه از راه بنابراین آیا قوت روح رو با تهذیب روح اشتباه نکرد؟ یه نفر اومد مثلا رو هوای 4 زانو وایستاد یه قدرت روحی پیدا کرده حالا بعدش عجب نست دیشب شش 7 مورد داره واقعا اگه وقت بود همش بهتون میگم این قدرت های عجیب 6-7 منشأ داره
شیطان‌پرستان حتما دارن. شیطان‌پرستان 40 روز این کارهای انجام میدن، بعد دستشون دراز میکنن و با شیطان بیعت میدن. شیطان دست اینا لمس میدن، دقیقا لمس میدن. بعد قدرت‌های شیطانی بهشون داده میشه، فکر شما رو میخونن، حرفایی. بعد شما میاد میگه آه شما نیشب این خواب رو دیدی؟ خوابی که نیشب دیدی رو میبینه دیگه اونجا. بعد تعبیرش هم میگه شما میشین مرید بشین. مردم دین شما رو میبرن. یک بنده خدا یک مجلسی بود، من سن کمی داشتم، اول طلبگی بود، عنوان مستمع شرکت میکنم تو مجلس. این مردای خوب و که مردم زیاد آریاسی میخوندم، من از بکا اینا خوشم میاد که چقدر با اخلاص گریم. بعد از مدتی هم میشد، سال قبل یا سال قبلش بود، من این مجلس دعوت کردم، ولی منبر رفته بود، این همون مجلسه. ولی خب 30 سال گذشته بود یا زمان، فقط دو سه نفرش به چشمم آشنا اومد، بقیه دیگه عوض شده بود. بعد گفتم آقا من خودم شرکت میکردم اینجا، من گفتم آه اختلاف شد، معمولا مجلسات بعد ترکیم میشن، اختلاف میشن، دو درسته بود. من منشه اختلافش چیه؟ گفت یه بندقاده از تهران اومده بود و گفت من متصل به امام زمانم، مثلا کار عجیبی میکرد، مثلا خوابای همه رو میگفت، خواب خودش میگفت، نه که شما برش میگفت، خواب دیشب شما رو میگفت، تعبیرش هم میگفت، همه بهش باورشون شده. که کار شیطان میتونه باشه در این است. مردم باور شده. کم کم خیلی تقدس و کارهای مذهبی شدیدی انجام میدن که باورشون بشه. خلاصه اونقدر اینا باورشون شده بود که هر کسی میگه پول بدید، پول میدن. در مجموع از اون جلسه 104 میلیون تومان پول گرفت. از این 3 تومان تا 7 تومان. تا اینکه علما فهمیدن دو خلاصه، اونم فهمید که فهمیدن، گذاشت در رفت. دیگه جلسه به خاطر همون کمی چیشو این چه دینیه، چه ایمان، آورت به دین نداره. اگه توی این مجلس یک نفر اومد کفش رو دوزید رفت، یه دوزدی اومده تو مجلس، نه یک مجلسی دوزده. از اول کلک بود، اومده اون دار قالب تدیون و قدرت هایی هم داشت و یا عجنه داشت، یک چیزهایی رو از خودش بروز میداد که مرید شده من. رضا آقایان اختاب که صوفیه میگه ما 356 نفر در هر زمان قطب داریم، بعد اینا رو با دسته بندی میکنن، 400 نفر، 40 نفر، 7 نفر، 5 نفر، باز 5 نفر، باز 3 نفر، تش 1 نفر، اون دیگه قطب اعظمه، قطب قطب اختاب بیده از همه دیگه، همه باید باقو باشه. میگم خب این قطب ها چگونه ثابت میشه؟ میگه با کارهای شگفت. کارهای شگفت ها یا راهی مختلف بیداره، میتونه از راه شیاطین باشه، میتونه از راه ریاضت نفس باشه، چه روز بره تو جنگلی، چه روز خورما باید، چه روز باز نجاست هم میزن، چه روز که خار میخوابن که کم کم قدرت روحیشون چیه؟ شکوفا میشه. این قدرت روح تحصیب روح نیست که مثل این بدن قوی شد، روح هم قوی میشه، هیچ تقربی نزد خدا نداره. مثلا گاهی باید بعض از اینا گبرن ها، مثلا خدا رو قبول ندارن. از مینه مرتازه هندی، از این قدرت ها دارن. یکی از دوستان ما رفته بود هندوستان و خلاصه چون طلبه نیستن ها، دوستانی که داریم ها توی یکی از ادارات هستن، مهندسن و رفته بودن هندوستان برای کارهای همون اداره شون پرید و بس کنید. گفت در ایامی که وقت خالی بود من سرم درد میکرد یک مرتازه هندی ببینیم. از این پرسن بودن هست بفرد برد. یعنی راش دوره باید برید و با مترجم و ماشینی ها توی قاری فران قاری که از این مرتاز ها هست حادثه گرفت، همام خیلی گرم بود، انصافا رفتیم. نصف راه ماشین بایستاد، دیگه خاموش شد و این راهنده هم هرچه بر رفت نتونست روشنش کنه. دیگه اون هندی بود دیگه، چشمش افتاد به یک نفر، یک درخت خشک که اون طرف جاده بود. یه نفرم برهنه برهنه ها، اصلا هیچ لباس تنش نمون، مثل حیبون. یک مرد اونجا چهارزانو نشسته بود، بعد گفتش این ماشین هم نگه داشته. گفت نگه میشه آقای هم داشته، با اونا تجربه اینا رو داشتن دیگه. خلاصه دیدم روشن نشد، رفتیم با هم مترجم، رفتیم پیش اونا، گفت کجا میخواد بریم؟ پیش فلان مرتاز در فلان قار. گفت منم مثل منه، منم مثل اوی هم حتی که گفت خلاصه بی خود راه ندیم. تا حالا که اومدیم بریم اونو ببینیم، گفت ماشین تو روشن نمیشه، فقط اگه برگردید ماشین روشن میشه. روشن نشه آخه ماشین خود میده برگرده میده استار زد میشه. قدرت هایی وجود داره، این قدرت ها میتونه از ناحیه شیاطین باشه،
میتونه از ناحیه ریاضت باشه که روح قوی بشه. روح که قوی بشه میتونه کارهای عجیبی انجام بده. مثلا بعضی ها در اساس حرکاتی که در بدن تو مجلسای صوفی زیاد حرکاتی در بدن زیاد که بعد موادی در بدن تزریق میشه مثل آدرنالین و دوپامین مختلفی که بدن بی‌حس میشه. بعد مثلا چاقو میزنه از این ور از اون ور در میاد خونم نمیاد. بعد این کرامات مثلا بازی خواست. بعضی ها با همین بازی خواه کل میخورن. ریشش که بده ولی شکلاش فرق میکنه. اگر فرصتی بود من شکلاش رو میگفتم این بحث جالبی هم هست. ولی درستم باز کسی بره یاد بگیره. از این میترسم. یک زمانی من درباره این جلسه شیطان پرستی صحبت میکردم. داشتم فرمولای شیاطین میکنم. یکی من در میدن توضیح بیشتری میخواست. بعد فهمیدم خواهد یاد بگیره. چون اینا چون شیاطین میتونه کار دیگه هم باید میکنه بعضی یاد میگن یک کارایی است که نباید گفته میشه ولی بعضی اصلا مستعدن دنبال شیطان هن یعنی شیطان میگن بیا جانم بفرد باید کجای مستعدن اینا مثل در یک از شهرستان ما منبر رفتم اسم شهرش هم نمیگن مثل منبر رو اونجا برای وهابیت تبدیل شدیدی نمید بعد اونجا مردم فقیری هم داشت. ادهی رو جذب وهابیت کردن و هر کسی که وهابی میشد اما بدبن ورود ماهی ها 250,000 تومان مال 4-5 سال پیش دارن ماهی 250,000 تومان بهش ماهانه میدادن وهابی بشه. بعد جلسات وهابی هم که شرکت کردن باید شرکت میکردن هر جلسه که شرکت میکردن دم در باز یک پاکت بشن. این هم باز به خود سعودی هم کنشون میدن بودن زیاد دارن. افراد ما یک جایی کنیم بودن آدس دلیل شده ما بگیم. بعضی دنبال شیطان و شیطان رو پیدا میگن. خود شیطان رو واقعا اینا نجسن کسی بند و مستعدن که اصلا شیطان چی خود شیطان مثل بند خدا رو خواب ها شیطان رو خواب دید. که داره با زنجیر و تنابهای زخیم و نازک و اینها داره میره و اینا برای چی گفت بندگان خدا رو با این تنابها این خیلی بلند نمیشه تناب زخیم یا زنجیرها داره بند میکنم میبرم منو به چی بند میکنه گفت خودت میای خودت میای چی بگم خودت دوبال میمانی استانه دیگه خودش ازا خیلی نمیشه واضحه گفت کلن مطلب دست اومد که اینها میگن اقطاب ما قطبن یعنی کل عالم دور اینها میچرخه و اینا باعث گردش آسمان و زمین و برکات و ریزش باران و نزولات آسمانی و هر چه برکتی هست به خاطر قطبا رو بعضی از قطبا رو کم کم نام میبریم ما بحثش رو بدونیم بعد میگیم خب این قطبای شما چطور ثابت میشن؟ میگن با کارهای خارق‌العاده و شگرف یکی از این قطب ها که خیلی دنبالش هستن ابن عربیه یه شاید بالاتری نشون ابن عربی باشه ابن عربی میگه من همه خلقت رو گشتم من مشهد همه جاشو بلد نیست تمام این راه های آسمان ها رو بلدم برای یکی از شما هست همون کوچه های شهر مشهد بلد میشه زیاده دیگه بعد ابن عربی میگه رفتم به آسمان رسیدم به اون طبقه مثلا آسمان هفتم دیدم رسول الله اونجا حضور دارد بعد دیدم در دست راست رسول الله ابوبکر ایستاده دست چپ عمر ایستاده در دسته جا از کتاباش نقل کرده احیاء العلوم جای داره غزالی رو دیدم خلاصه دیدم علی ابن ابی طالب به تعبیر او دوره از رسول الله دیدن ولی اینا نزدیکن دست راست از اینجا خلاصه چند تا کار داشتم تو عرش رفتم انجام بدم خلاصه باز از همین برگشتم همین مسیح های بود باز دیدم بله رسول الله هستن ابوبکر دست راست عمر دست چپ علی ابن ابی طالب دوره اونجا به علی گفتم این عبارتشو دارم میگم اونجا به علی گفتم یا علی تو در دنیا به ما دروغ میگفتی که میگفتی من نزدیکترین شخص به پیامبرم حالا که من اومدم به آسمان میگم اینا به پیامبر چی هم؟
این شده نو کاشفات اینا، شده کرامات اینا. کار به جایی میرسه که میگه که ما به جایی رسیدیم که در ماه رجب چشمان باز میشه و شیعیان رو به شکل خوک میبینیم. کسی دنبال امیر مومنه این شکل خوکه، کسی دنبال معاویت این شکل آدم. یکی از علما گفته که احتمال اینها شیعیان مثل آینه باشن، اینا خودشون رو دیدن در شیعیان. جوابشه دیگه نقضیه. این اینها قائلن ما هر روز آسمانیم، ما عرش رو میگردیم، فرش رو میگردیم، ما به همه چیز خلقت سلطه داریم. یک دلیلی بیارید شما از کجا میدونیم؟ هم شیطان هم که میتونه قوه باهمه انسان بندازه که قوه بهم. و یکی از کارهایی که شیطان با اینا میکنه اینه که اینا نهی میکنه از غذاهای حیوانی، گوشت و بچه از حیوانی، تا قوه باهمهشون قوی بشه، بتونه شیطان اینا رو تو قوه ذهنشون بندازه و خودشون اقلا باورشون بشه که الان به عرش رفتن، الان رفتن به عرش و اینا رو دیدن و رسول الله رو دیدن. از سجیر رو اما ما چگونه بفهمیم که کارهای خارق‌العاده‌ای که از افراد کار عجیب میکنن دیگه، چاقو میزنن از این طرف از اون طرف، بیماشن هست رایی بازنش، یا مثلا گاهی خواهد بعضیشون از دیوار عبور میکنن، این کار عجیب غریب میکنن، فکری رو میخونن، این کارهای عجیب غریب. ما از کجا بفهمیم که اینها معجزه هست یا اینها از ناحیه شیاطین یا فرمولهای ریاضت هایی که هست یا فرمولای دیگه هست؟ یعنی اسلام کلن سهره، معجزه نیست. این تفاوت رو از کجا بگم؟ اگه این تفاوت رو نفهمیم حتی به صدق انبیا هم نمیتونیم ایمان بیاریم. پیامبر هم این کار عجیب کردن درست؟ ماه رو شکافتم. اگه نتونیم بین معجزه و سهر فاصله بندازیم حتی به پیامبران هم نمیتونیم ایمان بیاریم. اینو که هیچ رو همین که مرمون معجزه است یا سهره است و اینه که قبول. این درباره پیامبران هم جاری، یعنی کسی نتونه معجزه را از سحر جدا کنه، خب نمیتونه به صدق پیامبران هم یقین داشته باشه. پیامبر هم برش ثابت نتونه. لذا این مهم آیان توفای جوان دقت کنند، ما خیلی مهمه که بتونیم بین معجزه و سحر تمیز بیم. این شدنیست زمانمون دیگه تمام شده. خدایا به حق آقا امام زمان زودتر ارباب و مهدی رو برسونیم. آمین. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. يا إمام حسين، اینایی که رفتن زیارت شما و برگشتن خوشا به حال شما، عقب اما دیگه نمیخوام این قدم عقب بیفتیم که تو مجلس هاتون هم نباشیم، برای شما از راه دورم که دورم نگویم. ام سلمه میگه محضر پیامبر بودم، حسین سن کمی داشت بر پیامبر وارد شد، رسول الله به من فرمودن ام سلمه در اتاق رو ببند کسی وارد نشه. ام سلمه میگه رفتم در رو بستم، بیرون در بودم، یه وقت دیدم صدای گریه پیامبر بلند شد، ناله پیامبر بلند شد. با اینکه پیامبر میبادم در کسی بارد نشد بیتاقت شدن، امتوزم گریه پیامبر رو ببینم، در رو باز کرد دویدم تو اتاق، یا رسول عذاب چی شد؟ دیدم پیامبر هی به ابی عبدالله نگاه میکنند و گریه میکنند. گفتم یا رسول الله چه جلی شما رو چرا گرد؟ آقا فرمودند ام سلمه الان جبرئیل اومد نازل شد، به من خبر داد پسرم حسین رو در کربلا میکشند. گریم بگم خاطر منم گریستم. گفتم آقا کربلا کجاست؟ بس نشنیدم. بعد مقداری خاک اونجا بود، کلوخی بود. آفرمودن که ام سلمه این خاک کربلاست، هر وقت میری تبدیل به خونی شما حسین نمونه باشدن. لذا روز عاشورا شد،
ام سلمه رسول الله رو خواهید رسول الله خاک ها بوده و گریان صدا میزنن حسین من رو کشتن دیگه از خواب بیدار شدن رفتم سراغ و خاکی که رسول الله به من داده بود دیدم تبدیل به خود شده فهمیدم حسین ابن علی رو کشتن زنهای مدینه رو جمع کردم گفتم گریه کنید بر حسین به خدا حسین رو کشتن گفتن ام سلم هنوز خبری نشده که گفت چرا خبر شده جریان رو بیان کرد قبل از این که برسن به مدینه خاندان بعد ام سلم عزاداری رو شروع کرد سلام بر این بانوی مادرم یا وجیها الا الله اشفع لنا